به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه شما دوستان و همراهان. امیدوارم هر کجای این کره خاکی هستی، تو هر ساعت از شبانه روزی که هستی، حال دلت الان خوب باشه، لبت خندون باشه. توی چنین شب ویژه‌ای، شب یلدا، مطمئناً یه حال و هوای خاص دیگه ای داره. متوجه شدید دیگه؟ انگار شب عیده. این شور و شوقی که آدم میبینه از عکسایی که تو فضای مجازی میبینی، یکی از اون واقعی ترین احساسات آدم ازش میگیره. میدونی همون یه دونه اناری که عکسشو میبینی، اون سفره شب یلدایی که چیده میشه، منو که میبره تو گذشته، منو میبره تو خاطرات. با توجه به شرایط فعلی خب خانواده ها همه مختصر شدن، کم شدن، همه یه گوشه دنیا هستن. یادم یه زمانی بود کنار سفره شب یلدا جمع می شدیم، فک و فامیل، خاله و دختر خاله و پسر خاله، یه جمع خیلی زیادی بودیم، ولی الان مجازی داریم با هم دیگه در ارتباط هستیم. به هر حال امیدوارم هر جا هستی دلت خوش باشه. این فاصله ها مهم نیست، اون هم رنگ بودن و همدل بودنه. یه موقع میبینی با یک نفر 12 ساعت، 13 ساعت، 14 ساعت فاصله زمانی داری، ولی 10 دقیقه، 5 دقیقه، 2 دقیقه صداشو میشنوی، تصویرشو میبینی، حالت خوب میشه. یه همچین حال خوبی رو برای همتون میخوام. دیروز یا پریروز بود یه متنی رو دیدم، یه متن نبود، یه ویدیو 1 دقیقه‌ای بود از این که مثلا توی 100 سال پیش یک فروشنده لوازم خانگی داشت یک سری از افراد رو تشویق میکرد به خرید این لوازم خانگی. بعد یه رهگذر آگاهی گفت خب این چیه؟ گفت این فلان چیز برقیه، مثلا باعث میشه که مثلا جارو برقی، لباسشویی، اون اوایلی که اومده بود میگفت این چیکار میکنه؟ میگفت این باعث میشه که تو لباستو مثلا این بشوره. بعد میگه خب که چی بشه؟ بعد میگفتش که خب اونجوری دیگه وقت بیشتری داری که بری مثلا تفریح کنی. میگفت ولی من فکر میکنم تو با این کار میخوای اینو به من بفروشی که من وقت بیشتری داشته باشم که برم پول در بیارم، بیام فلان وسیله دیگه رو ازت بخرم و اونجوری دیگه من نمیتونم زندگی کنم، اونجوری دیگه من نمیتونم وقت برای خودم داشته باشم. همش باید در تکاپوی به دست آوردن پول باشم که برای تو بیام از تو خرید کنم و انگار من آدم تو شدم، انگار من دیگه برده تو شدم. ببین منو نمیگم تکونم داد، ولی دیدم چقدر از ماها درگیر این چرخه معیوب هستیم، چقدر از ماها درگیر این ماتریکسی هستیم که برای خودمون به وجود آوردیم، درگیر این تله انتظاری هستیم که فقط خواسته هامون رو داریم دنبال میکنیم، فقط در تمنای به دست آوردن هستیم و لحظه‌ای که به دستش میاریم برای یک مدت کوتاهی حالمون خوبه، باز دوباره به ذهنمون اجازه میدیم که خواسته بعدی رو برامون تولید کنه. و چقدر بیهوده خیلی جاها داریم وقت و انرژی میذاریم برای اون چیزی که واقعا نیاز نیست. شاید خوشایند باشه، بابت اسباب آسایش ما رو فراهم کنه، ولی به چه قیمتی؟ به قیمتی که بخوایم آرامش خودمون رو کنار بزنیم. نمیخوام تو چنین شب عزیزی، توی چنین شب ویژه‌ای خاطرتو مکدر کنم، ولی فقط خواستم یه تلنگری بزنم که یکم فکر کن، بعدم بهش یکم مرور کن، این حرف من تو ذهنت باقی بمونه. ببین کجاها داریم زیادی دست و پا میزنیم. خودم درگیرش هستم که دارم میگم خودم این داستانو دارم که دارم بهت میگم چون واسم قابل لمس بود، تونستم بپذیرمش. اون لحظه یک سیگنالی، یک تلنگری توی ذهنم خطور کرد. قصد نصیحت کردنشو که ندارم، اگر خیلی وقت باشه یا مدت کمی هم باشه که تو این چنل با من همراه هستی، یکم شناخت نسبت به من داشته باشی، میدونی که من چی دارم میگم. به هر حال امیدوارم به اندازه کافی داشته باشی دلیل برای حال خوب، دلیل برای این که بتونی تو لحظه زندگی کنی. اگر بخوام یک دعا بکنم تو چنین شب ویژه‌ای برات، اینه که از خدا میخوام التیام پیدا کنه اون درد و رنجی که تنهایی داری تحملش میکنی، اون درد و دغدغه فکری که در موردش با هیچ کی صحبت نمی کنی. به قول اون دعای جبران خلیل جبران که بتونی
پیدا کنی مرز بین رها کردن و ادامه دادن، کجاها باید بپذیری که قدرت تغییرشو نداری و به آرامش برسی و کجاها از خداوند شهامت برای ادامه مسیر رو بخوای. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، تجسم کنی، تخیل کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر آماده ای بشنویم پیام امروز رو تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چی برامون در نظر گرفته. اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یافت، کنار آب رکناباد و گل گشت مصلا را. فغان کین لولیان شوخ شیرین کار شهرآشوب، چنان بردن سب از دل که ترکان خان یغما را. ز عشق ناتمام ما جمال یار مستغنیست، به آب و رنگ و خال و خط چه حاجت روی زیبا را. من از آن حسن روزافزون که یوسف داشت دانستم، که عشق از پرده عصمت برون آرد زلیخا را. اگر دشنام فرمایی و گر نفرین دعا گویم، جواب تلخ میزیبد لب لعل شکرخا را. نصیحت گوش کن جانا که از جان دوست تر دارند، جوانان سعادتمند پند پیر دانا را. حدیث از مطرب و میگو و راز دهر کمتر جو، که کس نگشود و نگشاید به حکمت این معما را. غزل گفتی و در سفتی، بیا و خوش بخوان حافظ، که بر نظم تو افشاند فلک عقد ثریا را. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 9 بیتی از لسان الغیب حافظ شیرازی. در ابتدا دوست دارم اینو بگم و ادای احترام کنم که این غزل یکی از مشهورترین و صد البته پربحث‌ترین غزلیات حافظه و لایه‌های معنایی بسیاری داره که حالا یه مختصر به چند تا از این نقطه نظرها و این زوایای تفسیریش اشاره میکنیم توی این چند دقیقه‌ای که با همدیگه قراره همسفر باشیم. به طور کلی این غزل در مورد عشق و زیبایی و البته تأثیر اون بر عاشق سروده شده و تو این غزل از معشوق و زیبای خودش سخن میگه و ازش همراهی میخواد، ازش طلب یک نظر کردن میخواد. حافظ برای وصال معشوق خودش میگه از هر چیز ارزشمندی میگذرم، حتی سمرقند و بخارا رو من میبخشم که بخوام به وصال یارم برسم. توی بیت اول اشاره میکنه که اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. و نشان دهنده اوج ارادت و فداکاری عاشق در برابر معشوقش همون ترک شیرازیه. اینجا به معنای معشوق زیباست و اون خال هندو خال سیاهیه که بر چهره معشوقش قرار داره و به زیبایی اون و خاص بودن اون میافزایه. و سمرقند و بخارا هم 2 شهر مهم و ثروتمند اون موقع بوده که حافظ میگه با بخشیدن اونها میخواد نهایت بخشندگی خودشو از خودگذشتگی خودشو نشون بده. بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یافت،
کنار آب رکناباد و گلگشت مصلا را. حافظ از ساقی میخواد که اون شراب نابو بهش بده، شرابی که حتی توی بهشت هم نمیشه نظیرش رو پیدا کرد و این به یمن حضور اون معشوقشه. و رکناباد و گلگشت مصلا هم 2 مکان خوش آب و هوای شیراز بوده که حافظ به اونها اشاره میکنه و میشه این بیتشو به لذت دنیوی و عشق زمینی هم اشاره کرد، میشه بهش این نگاهو داشت که این صحبت از یک عشق زمینیه. من از آن حسن روزافزون که یوسف داشت دانستم که عشق از پرده عصمت برون آرد زلیخا را. و اینجا به داستان یوسف و زلیخا اشاره میکنه و نشون میده که عشق میتونه حتی پاک دامنی و عصمت رو هم تحت تأثیر خودش قرار بده. و اگر بخوایم یک تعبیر عرفانی نسبت به این غزل داشته باشیم که بعضیا بر این عقیده هستند که آن ترک شیرازی به معنای حقیقت مطلق یا خداونده، اون عنصر اصلی زندگی، و عشق به معنای طلب و اشتیاق انسان برای رسیدن به وصال حق و بخشیدن سمرقند و بخارا به معنای گذشتن از تعلقات دنیوی و فانی برای رسیدن به حقیقت زندگیه. یکم پس بیرا اشاره نکردم اون ابتدا که چقدر ما درگیر یک سری از تله هایی هستیم که ذهن ما برای ما درست میکنه، ذهنمون درگیر خواسته ها و نیازهایی میکنیم که ما اجازه میدیم درست بشه. و ببینیم پیام برای امروز من و تو چی داره، چی دستگیرمون میشه، چی رو میتونیم قلاب کنیم گوشه ذهنمون. میگه که زندگی رو به خودت سخت نگیر، با آسودگی خاطر پیش برو. خب خیلی سخته، من و تو همیشه یک سری از رشته افکارمون در گروه گذشته تو کینه رنجش هاست، یک سری از افکارمون تو ترس و ناامیدی های آینده است. خیلی سخته بتونیم یاد بگیریم تو لحظه باشیم. قرار نیست که همین امروز بیایم یک کلیدی رو توی ذهنمون بزنیم و بتونیم همه چی از مشکلات و یک نسخه بروز شده و ورژن خودمون ارائه بدیم. موفقیت مگه چیه؟ موفقیت این که بخوای یک سری کارهای مثبت و کوچیک رو در دراز مدت انجام بدی و در انتها میبینی که یک دفعه گذشته 2 سال 3 سال از فلان مشکلی که نسبت بهش حتی تصور رهایی رو نداشتی، حتی تصورشو نمی کردی یه روزی اون موضوع پس ذهنت نباشه، به خودت میای میبینی چقدر بالغ شدی، چقدر آگاه شدی و چقدر هوشیار شدی. چجوری میتونه این رقم بخوره؟ خیلی ساده است. به نعمت‌هایی که خداوند در اختیارت قرار داده تفکر کن، راضی باش، خوشنود باش و سعی کن بتونی تو لحظه حرص چیزی رو نخوری، طمع چیزی رو نداشته باشی. این تفاوت داره با این که نخوای تلاش کنی برای زندگی بهتره. میدونم که انقدر آگاه هستی اصلا لازم نباشه من توضیح بیشتری بدم. در تمام پیام‌های حافظ حداقل برای من پیش نیامده که توش نسبت به آگاه شدن، بهتر شدن، یک نسخه از خودت بهتر ساختن تو رو تشویق نکرده باشه. اینجا هم همینه. ازت میخواد که با مشورت کردن با بزرگان و با افراد با تجربه ازشون کمک بگیری. پیام ازت میخواد که به قول و وعده هایی که دادی عمل کنی، کار ناتموم نداشته باشی، کار ناتموم و نیمه کاره رها نکن و از تموم کردن کارها هراسی نداشته باش. چقدر پر هستیم از کارهای ناتموم توی زندگیمون. هدفی که داری به شدت روحانی و با ارزشه. پیام ازت میخواد که
پیگیریش کنی. بی برد رنج گنج میسر نمی شود. پیام ازت میخواد که حواست به اهدافت باشه. یه وقتی با خودت مصالحه نکنی با اون قسمت منفی ذهنت که بگی خب حالا که چی، این چه کاریه داری انجام میدی. مثلا ذهنت بگی خب برای چی مثلا هر روز بخوای ورزش کنی، ورزش نکن، یکم مثلا خورد و خوراکتو مثلا کمتر کن دیگه، نیاز ببر. اینا اون چیزا، اینا قلاب‌های ذهنی من و تو پر هستیم از الگوهای رفتاری اشتباه توی ذهن خودمون. خیلی از مواقع خودمون مانع پیشرفت خودمون میشیم. خیلی از مواقع اون عزت نفس خودمون رو میذاریم کنار، حاضریم با یک نفر دیگه بیایم به قول و وعده های الکی یک نفر دیگه گوش بدیم و برای خودمون سناریو درست کنیم که نه این درست میشه اون درست میشه، ولی حاضر نیستی که خودت برای خودت یک زندگی بهتر رو رقم بزنی. اینو برای توی میگم که همیشه میای در رابطه با خودت نصفه خالی و در رابطه با دیگران نصفه پر لیوانو میبینی. به هر حال توی چنین شب ویژه‌ای، توی این شب یلدا برات آرامش میخوام. این بود پیام امروزی. یه نکته‌ای هست که دلم نمیاد نگم راجبه این غزل. این غزل یه سری شوخی که نمیشه گفت، یک سری مناظره هایی راجبش شده، میدونی، یک سری از اتفاقات راجبش قلم خورده که دوست دارم اینو بگم اینجا، فکر کنم جاش باشه. ماجرا از این قراره که این غزل توی قرن 8 سروده شده و حافظ اومده میگه که اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. و صاحب تبریزی توی قرن 11 اینجوری پاسخ بیت حافظ رو میده که میگه هر آن کس چیز میبخشد ز جان خیش میبخشد، نه چون حافظ که میبخشد سمرقند و بخارا را. اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم سر و دست و تن و پا را. و استاد شهریار پاسخ صاحب تبریزی رو اینجوری میده که هر آن کس چیز میبخشد به سان مرد میبخشد، نه چون صاحب که میبخشد سر و دست و تن و پا را. سر و دست و تن و پا را به خاک گور میبخشند، نه بر آن ترک شیرازی که برده جمله دلها را. اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خال هندویش بخشم تمام روح و اجزا را. و جالبه که بدونی تا به امروز این مناظره همچنان ادامه داره و هستن دوستان و خیلی از شاعران بینام و گمنام که دارن اضافه میکنن به این مناظره. دوست داشتم اینا اینجا جاش بود دیگه، مربوط به همین غزل بود و بگم. در پایان ازت ممنونم که حوصله کردی تا اینجا ویدیو با من همراه بودی. میدونی که میتونی به من انرژی بدی با لایک کردن، با کامنت گذاشتن و با معرفی کانال به دوستا و آشناهات که باعث میشه که این چنل بزرگتر بشه. اگر پیامی داشتی و میخواستی با من در ارتباط باشی، میتونی با آیدی تلگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست پیام بدی و اگر چیزی راجع به غزل ذهن تو مشغول کرده بود و یا سوالی داشتی، در حد توانم اونجا پاسخگو هستم. غم دیروز و پریروز و فلان سال و فلان حال و فلان مال که بر باد فنا رفت نخور. به خدا حسرت دیروز عذاب است. مردم شهر بهوشید، هرچه دارید و ندارید بپوشید و برقصید و بخندید که امشب سر هر کوچه خدا هست. روی دیوار دل خود بنویسید خدا هست، نه یک بار نه 10 بار که 100 بار به ایمان و تواضع بنویسید خدا هست و خدا هست و خدا هست. پوینده باشی و پایدار.